هر یک لحظه بامزه، نشاط و فرح، فضای سازگار و انواع زیاد غذای دلپسند شما و عزیزانتان را انتظار است. رقم کوتاه برای فرمایش 94 94. بورک. سلامم رو بپذیرید. امروز مهمان داریم. مهمان ما یک بچه بسیار خوش آواز است. اگر چشمهایتان را همین طور بپوشید و صدایش رو گوش بدهید، فکر میکنید که عیناً این صدای شادروان بهرام غفوری است، سراینده زنده‌یات و نیکنام ما. شب میام دیدنت گلی جان، خماریم از ندیدنت گلی جان، هر جا میری سراغت را میگیرم. این بچه امروز مهمانی برنامه ما است، نسیم شریفی. سلام علیکم نسیم جان. سلام علیکم، سلامت باشی شما. و من حالا از همه خواهش کردم که چشمهایشان رو بپوشند و گوش بیاندازند به صدای شما. یعنی گفتم صدای شما شبیه صدای بهرام غفوری است. بیایید از همین شروع میکنیم، یک چیز رو زمزمه بکنید نسیم جان. رفتنت قصدی غزل بود، قصدی شعری نسروده، قصدی یک مردی مسافر بی پناه سر سپرده. بیش هزاری خالی من برده ای دستانی پاییز، صد بهار آید ولیکن بر نمیگردی تو هرگیز. خانه خالیست خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. خانه خالیست خانه ای ما، خانه ای قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. عجیب آفرین نسیم جان. یعنی مخلصی ارشد بهرام بودید؟ بله، از خوردی من مخلص بودم. که گوش میکردم فقط شادروانه. باری و خوردید با بهرام؟ متاسفانه نه، نشد. ندیدید؟ نه. یک بار راستی گپ نمیدونم 2000 چند بود، اولین کنسرتی که داشتم اونجا خلق بسیار بود. سلام کردیم، همین نزدیک اومدم سلام کردم، خواستم که گپ زنم که من بسیار مخلص اشدی شما هستم، میخوام یک بار آواز من را گوش کنید که آواز من مانندی داره در شما. نه متاسفانه نشد. لااقل عکس گرفتید با هم؟ نه، عکس هم نگرفتید؟ با هم نخوردیم. همین قسمت نصیب همین که نشد، نه دیدن نه وا خوردن. من پای زندگی خب مدت زیاد ما تاجیکستان بیری بودم، امارات عرب ده پای زندگی در شهر دبی؟ بله. چیکار میکردی در دبی؟ من راننده بودم. حجت رانندگی دبی رو به دست آورده بودید یا با حجت رانندگی تاجیکی؟ حجت رانندگی تاجیکی بود، بعد امریکانسکی. یعنی اونجا شما امتحان سپاریدید از نو باز حجت گرفتید؟ بله، طریق آنلاین من امتحان سپاریدم. چرا کار دبی رو ترک کردید و آمدید به تاجیکستان؟ سببای اولوی، یعنی همه شرایط بود. و آمدید و یک باره در سامانه های اینترنتی ثبت نوارهای خود را پهن کردید، همینطور؟ بله، راستی در فکرم نبود همین چیزا کردم. من خوردی مقصد ذوق داشتم، میخوندم، نه که نیت بود که میکنم وقتی که خیلی سببای زندگی قطعی پای زندگی شیدم از پای تامین خونه، خلاصه برآوردم که در کار نیست برای من. و چی حادثه به وقوع پیوست که شما رو پس گرداند به دنیای هنر؟ یک جای برادر خطی عبید میکردیم، شتگی بودیم، من همین زمزمه کردم کم کم خود به خود. کیستون برادر؟ اسمش رو میتونید بگید؟ اسمش رو خیلی رفیقی نزدیکم است، یه رفیقی
خیر نامش رو بگوید آخه رفیق من 10 تا رفیق دارم و 10 رفیق من 10 نام دارند هر کدومش یک نامی نام یکی از معروف جونه. چرا شما پنهان می‌دارید نام معروف رو؟ معروف شما در کجا هستید؟ من شما رو می‌یابم یک روز نه یک روز. شاید من فکر کردم که وای روزی نباشه برای وای نو پرسیده نامش ذکر کردن. خیلی چی گپ نیست. نه چرا شما میگویید که نو پرسیده؟ چون که ما همکاری رو شروع کردیم با شما و در این میانه منصور نام دوست شما با من تماس گرفت. معروف نه و منصور گویید؟ بله. بله. منصور. بگویید درباره منصور آشکار حرف بزنید. منصور یک جوانی تاجیک است، هنردوست، هنرپرور. یعنی اولین بار در نزد منصور شما ترانه خواندید؟ بله او کس آواره بودن همین تلفن قدیم من هیچ که اهمیت نمیداد من خود به خود زمزمه کرده بودم با یک ماه یا 2 ماه هر روز هر هفته یک بار خواهش میکرد که یک بار من شما را نوارده گیرم یک بار من شما نوارده گیرم پرتون کو همین چی حاصل میتم من که نه اخی من که دیگه دیر شده که ایمده گفتم خیلی یک بار گفت بعد راستی گفت 2.5 یا 3 ماه گذشت ای بین گفت من سفر دارم ای تاجیکستان میرم یه مدت یه ماه 2 ماه بیا همین روی کنیم من نمیپرتم با خود میگیریم میبرم قطعی خودم. خیلی من خوندم راستی گفت درونی ماشینی ما در یک جای شدیم من هم خیلی راه در رفته استفیدم خوندم خیلی یعنی من کدام سروید من سروده بود. کدام سرود بود؟ سرودی کدام بود؟ سرود عمری من. یک پارچه‌اش رو بخونم. عمری من میرود و یادی تو هرگیز نرود از دلی غم زدم میری تو پیرو نشود. همین رو خوندید؟ همین سرود. بعد منصور چی گفت؟ نوار گیر گفت خیلی یک تایید گلی جان خوندم. گلی جان کدام؟ سرودی گلی جان. چگونه است؟ شب میام پتی تنت گلی جان گلی جان خماریم از نتی تنت گلی جان گلی جان هر جا میری سراغت را میگیرم اگر بخوای برای تو میمیرم. عجیب. این 2 ترانه رو ثبت کرد؟ ثبت کرد 30 ثانیه بود یا 1 دقیقه بود ثبت کرده پگاه میبینیم در اینترنت پگاه در اینترنت در یک شبانه روز 150,000 واو 150 قریب 300 لایک هر ویدیو داد. عجیب. در اینستاگرام یا فیسبوک؟ اینستاگرام و تیک توک. اینستاگرام و تیک توک. لیکن کانال نام قطعی کرده. من میبینم من چیه میبینم. پس چرا شما اسم منصور رو پنهان داشتید؟ اول گفتید معروف، چرا دروغ گفتید؟ من برای که اجازت گرفتگی نبودم من گفتم شاید او کس راضی نباشه که نامش گرفته شوه یا نه. همه خیلی دستگیری مالی هم میابید از طرف منصور یا نه؟ یعنی به حد یک سرپرست بر شما کم کم کمک میکند یا نه؟ بله همین سبب شد همین تماشابینو سبب شدن. بله ایقا کامنت و ایقا چیو رو بلند کردن مرا که دوام ته لیکن نیمی همین فقط می نویسه که نه ای آوازی به ابره بود که خدا رحمتیه یک بار زنده نخونه ای باوری نیست. باید گپ زدم 1 دقیقه گپ زدم که برای مخلصای شادروان بهرام غفوری برای نفرانی که باور نمیکنن با آواز زنده میخونم و به مینوسوفکا به اینسترومنتال همین گلی جان خوندم بعدی خیلی خلق باور کرد همین سبب شد همین تماشابینا سبب شدن که خیلی منصورم دعوت کرد پیشنهاد سرپرستی را. شما قبول کردید؟ خیلی قبول کردیم این همین دستگیری همین کی پیشنهاد سرپرستی کند و ما نگوییم این خیلی شدنش ممکن نیست. البته با جان دیل قبول میکنیم و
دوستان عزیز دیدید که نسیم جان چگونه شیرین، مهین، زیبا، شیوا ترانه می‌سراید و من انتظارم نسبت صدای نسیم شما اندیشه هایتان را در پایین بنویسید. من منتظرم. بنویسید و بگویید که چگونه است صدای نسیم جان. نسیم، یک سوال دیگر. پسری بهرام غفوری، انوشیروان غفوری روی صحنه آمد و برادرزاده بهرام غفوری هم روی صحنه آمد، بلال. شما بازدید کردید با ایشان یا نه؟ واخوری کردید یا اینکه یگان همکاری دارید؟ نه همکاری نداریم. مناسبت ها خوبه خاطر انوشیروان. سلام علیک هستیم. بسیار بچه خوبه. ما به خاطر رحمتی اکای بهرام و هم حرمت میکنم مثل پدرش. مخلص خچم هستم. گوش میکنم بسیار هم خاکسارای مثل پدرش. اولها خیلی زیاد شما ترانه های شادروان رو میسراییدید ولی چند وقتی اخیر کم سرودید این ترانه ها رو و من فهمیدم که انوش گویا به شما گفته باشد که ترانه های پدر رو نسرایید. این حقیقت دارد یا نه فقط راستش رو بگویید؟ انوشیروان به شما چیزی گفت؟ حقیقت رو بگویید. من میخوام که حقیقت برملا شود. به خاطری که بین ما یکم آینده در یکم فهمی نشود گفتگی نیست میگیم. من چطور به شما باور بکنم؟ اگر نخواهید به سوال جواب ندهید میگذاریم. خیلی سوال به جواب مونه خوب میشه. ولی من از نگاهی شما، از واکنش شما و از هیجان شما علاقه پاسخم رو گرفتم. من با وقتی که مثل کمتر فکر میکنم خدم چیزای خدمه برارم اصلی خدمه ما بسیارتر خدمه ذوقی نویسیدن وای دارم. خدمه سرودی مسیحی که یکم برآوردم ایجاد کردم. سرودی مسیحی بود. همین راه در رفته استم. تلفن شماست؟ بگیرید. کی زنگ زد؟ نه وای چی بود؟ هوشدار بود. هوشدار؟ هوشدار. از چی شما را هوشدار داد؟ چی کار کردن لازم باشه روی همون. چی بود در نقشه؟ برای چی به خاطر کدام نقشه شما را هوشدار داد؟ به خاطری که من باید سرودی را که این روز دوامش می نویستم تا این وقت من دیگه کارم باید انجام میدادم. همین وقت ساعت 4 مصرع سرودی دیگه را باید سایقل میدادم یا سرودی. بیاید هوشداری شما رو ببینیم. نه فقط زنگ خبر میکنم. فقط زنگ؟ من خودم هیچ چیزا درک نکنم. میفهمم یا سرودی مادر نویستم. چگونه است؟ یک پارچه‌اش رو زمزمه کنید. اولین بار مادر فرشته ای روی زمینی الها هیچ غم و رنج را نبینی بری ما کرده ای عمرت خزان و مادر یکتایی و هم بهترینی ناگهان می روی تنها میمانم میزنم داد بلند کوچه جانم صدها افسوس که نیستی جاویدانه همیشه یادی تو با من میمانه مادر برام چون قوت به جان مادر تو هستی زیبی خاندان تو نباشی تنهایی تنهام هستی برایم عزیز و میربان. همین است آینده دم. به نهایت نوازش زیبا. یک ترانه با هم ساختیم نه؟ یک سرون اکنون نمیشد من بگم که متن این ترانه رو من نوشتم خودم رو وصفش کنم. اقلا شما بگویید. نه حتما ما تو اجاره سرودی که بعد مستی ایجاد شد یک سرود دیگه هم یا برادر مودم خیلی پیشنهاد کرد خوندیم. سرودی که روزای نزدیک شاید همین هفته کلیپش آماده شود. کینو کلیپ با وی آهنگ یکی سبزعلی است. متنش با قلم شما نوشته شده است. اگر دایو داشته باشه وقتی که نوشتین ما
یا پیشنهادم کردم که من ایران نمیخونم وقتی خوندم پشم تنم خیست هر یک کلمش میزنه تاثیر میکنه تاثیر بخشه تاثیر کننده حالا هیچ کس این ترانه رو نشنیده است دوستان عزیزی من و من از نسیم جان خواهش میکنم که یک دو سه مصرعش رو زمزمه بکند اینجا و بعد نماهنگ یعنی میوزیک ویدیوی اون رو منتظر میشویم آهنگی سبزعلی است سبزعلی جان سپاس درود میگویم بر شما خیلی آهنگ زیباست خیر متنش رو من انشا کردم و با صدای خیلی مهین و زیبای نسیم جان این ترانه رو شما روزهای نزدیک خواهید شنوید ولی حالا یک پارچه‌اش رو زمزمه کنید میروم از شهری تو این آخرین دیداری ماست ماندنم حرفی دروغ و رفتنم شاید کی راست تمام؟ دوامش رو منتظر شوند بله حتما خیلی این یک سرودی مستی ایجاد کردیم اولین سرودی ایجاد کرده من بود تألیفی خودتان بود یعنی مالی خودتان بله همین راه در رفتستم ماشین میروندم راه در رفتستم بودم که همین یه موسیقی موندگی بود نمیدونم ای رادیو بود موسیقی رفتستم بود غم انگیز بود یا کشتم همین رویش همقدر سرم همین سرودی مستی اومد مستی میارد پستی کبر و غرور همه بدبختی یک طرف داشتم ماشینم نویستم اومدم بعد خونه ده 2-3 ساعت دوامش نویستم همون ماشینی که یک طرف نگاهش داشتید کدوم تمغه است؟ تمغه اوپل تمغه اوپل است بله تمغه اوپل نویستیم امیره بعد یک دکه سروغای همی یکی سبزعلی را دادن خیلی دعوت کردیم زن زدیم خیلی شتیم افت من همی خیلی چیز دارم همی را تکمیل دادن در کار خیلی شما تکمیلگری ارنجروف کنیم گوش کردن معقول شدن همین چیز بهترین چیز برآمد و بعد از این در خیابان ها کوچه ها در طربخانه و قهوه‌خانه ها میشناسند شما رو بله چی میگویند؟ سلام میکنن میگن مستی میگویند یا اینکه نسیم مستی بسیاریا نسیم هم نمیگن همین گذشته استم مستی میارد دستی افتفر نگاه میکنم اکا جان سلام کنیم آوازی بهترین دارین ما یکم خدمت میگم نه رحمت بسیار جواب میشناسم یک چیز گرد نقشه ها چی هست؟ یعنی به دوبای برمیگردید یا اینکه میمونه در تاجیکستان کارهای ایجادی رو پیش میبرید؟ اول کارهای ایجادی ممکن سفر کاری خطی دوبای برگردیم حالا با توی مرکه ها میروید خدمت میکنید به مردم یا نه؟ کم بله کم زیاد نه کم یگون ترانه های بزمی پیشکش کردید به مردم در یوتیوب یا نمیدونم در یگون پلتفرم دیگر توی در معرکه ها در خوندن خیلی یا چند اوار گذاشتیم سایت ها در علاقه اومده شدیستین روزای نزدیک اکای سبزعلی اومده کدیسته روزای نزدیک تیار می شود ثبت بزمی توی اونای شما بله می شود؟ بله عجیبه من فکر کردم که شما هنوز زن ندارید نه علاقه زن خیلی جوان میتابید رحمت چند فرزند؟ 2 فرزند دارم یک کلونی دختر است مایدکیش پسر از سخنهای زیشت از سخنهای ناخوب تبتون خیره می شود یا نه؟ وقتی که در پایان نواری شما یگون بدخواه یگون دشمن یگون مثلا رقیب سخنی بد می نویسد شما غمگین می شوید؟ نه من غمگین همو کس میشم که وای تو چی اندازه رو نمیفهمه چی دلش سنگینه حتی یگون ذره اندیشه نکرده همین سخنو رو میگه نکه بو میگم ممکن که سلامتیش خوب نباشه وای میفهمه حتما میفهمه یعنی غمگین نمیشوید؟ غمگین میشوید یا نه؟ نه من غمگین نمیشم آفرین شما چی مثلا یگون بر دیزلایک میمونید در یگون نواری یا نه؟
не ростига ягон бор дар не ҳаётатон набуд? иззати нафси он каса нарасм мегум хубе ки када натонистам биям гандагиам накунам лайк мемонед? лайк мемонам бисёр чизо да дар куҷо охирон бор лайк мондед? охирон бор намедонам кадом давлат аст бисёр кӯдакҳои маида хароба як вай омадагиай як гурӯҳ омадагиан ёрдамчиё як дона булочка тақсим кардисам хе навбат қатор истодагиай ҳамин чизда ма лайк мондам ҳама чи ҳамихе гирифта просто лайк намемонам ки ёки шиноси ма ё наздики ма ҳай чӣ дурӯғ бигум дурӯғ қати вая хирсанд кунам яъне чизе ки писандатон нест маҷбур лайк намемонед? Не. худатон дар пеши виҷдони худатон мехоҳед рост қавл бошед? бале баъзан баъзан? бале яъне баъзан аз ин қоидаҳо берун мебароед? хай ҷоҳое мешаванд ки ҳоҷат нест чӣ хел ҷоҳо масалан як мисол биёред кадом ҷойҳо? хай ҳастанд чӣ ҳаст? вақтое мешавад ки ҳамун ростӣ ҳақиқат Кадом вақт аст? ҳадаф намебара ба ҳадаф намебара мисол биёред як мисоли вижа аз рӯзгори худатон намекардам ба ҳадаф Чӣ? намерасидам масалан ман корда дер мекардам медонистам ки ҳам калонтар одами ҷиддиай медонам ман феъли ӯра дидагиам чанд касора чӣ хел кардагиам ҳавая ман рост бигӯм ки нами 2 соат ховда мондам мега шумода ҷавоб баъд чӣ мегуфтед? ман гуфтам ман беморхона да будам Дурӯғ гуфтед? таъҷилан рафта будам Дурӯғ гуфтед? ҳамин чиз бо чанд соли дига давом дод кори мара як калима агар рост мегуфтам яъне як дурӯғ як дурӯғ ки зарараш ишкада нарасид дурӯғое намегум ки зараровар бошад зараровар фақат хидмда гуноҳ мегирам лекин ва офарин ки боз иқроред бисёриҳо иқрор намешаванд ози ҳамин касали я маризии калон ҳамиай дурӯғгӯӣ не иқрор нашудан яъне дурӯғи худро ба гардан нагирифтанд бале иқрор нашуданд бале ҳамин чиз ва шумо гуфтед ки роҳбаратон шахси сахтгир буд дер мекардеду дурӯғ мегуфтед ки масалан коре баромад ба беморхона рафтед модоме ки дар ҳоле ки хоб будед кадом корхона буд? дубай да буд дар дубай буд шумо дар дубай ин корро мекардед? бале роҳбаратон араб буд ё тоҷик? араб буду намояндаш тоҷика мондагӣ буд аз сабабе ки вақташ кам буд баъд такрор мешуд ин кор? не такрор намешид барои чӣ такрор намешавад ки наметавонам гуфта ки ин кор бояд намешид и хелеам гуфтан мумкин нест барое ки хатогӣ ҳамавақт мешавад вале ҳоло агар онҳо ин барномаи моро бубинанд мефаҳманд ки шумо дурӯғ гуфтед ба ман иқрор шидам қасда шумо аллакай иқрор шудед ба онҳо барое ки бисёр вақт ягон ҷо маро равон мекард назорат мекард давоми хела вақта медид ки ягон бор камбудӣ нест мегуфт мумкин бисёр дидагӣ аст ки одамо камбудиро мекунанд мегуфт муддати хеле шид барои чӣ камбудӣ надорад баъд як бор маро суол кард ки ягон бор дурӯғ гуфтагӣ ман гуфтам шумо намедонед то ҳозира гуфтам гуфт не ман гуфтам шуморо дурӯғ кардагим якумин одаме ки шуморо дурӯғ кардагим дар ҳаминҷо шумое гуфт чихе барои чӣ дурӯғ кардӣ агар намешд ки дурӯғ намекардӣ ҳаракатот ҳаққонияй ростай хаям ба хотири ҳаракатҳои дурустат мегуфтӣ мумкин мегуфтам не охи ухе нест агар ман мегуфтам ин муддат то иқа вақта қат шумо кор намекардам баъд напурсид ки муфассал яъне чӣ пурсид ман гуфтам хай давомша намегум гуфтам ба зарари ягон кас нест ба фоидаи худам аст ҳам ба фоидаи шумо ва гуфтед ки барои ҳамон дар хоб мондан бале ҳамин чиз чӣ гуна қабул кард? гуфт хай
گفتی ای سببی برای فایده خودت بده گفت، لیکن حتما من شما را باید جواب میدادم اگر میگفته که خودم مونده که برای که ناحرمتی نسبت به کار به حضور خور رفتگی، حتی نیم ساعت 20 minút نه 2 ساعت به حضور خور رفتگی. حالا چی؟ حالا چند سال کار میکنید؟ حالا خیلی خوفی ای پای ایجادیاتیم ای پس سومبیسیون میگردیم هزی که دستگیری همی اکمون که هستی همه طرفه تامین کرده کدام اکا؟ اکای منصور. منصور دستگیری اکا که هست فقط گوش خیال دمی ایجادیات های پیشروی ده. من میخواستم از شما خواهش بکنم که در آخر برنامه از ترانه‌های بهرام غفوری ترانه بسیار پسندیده من رو بسرایید، دوست داشته من رو بسرایید. این سرودی گلندام. مرحمت اجرا میکنیم. گلندام نمیدانم با کی هستی، گلندام تو سکوتم را شکستی، کبوتر وار در باغی جنونم، از این شاخه با شاخه نشستی، کبوتر وار در باغی جنونم، از این شاخه با شاخه نشستی، آلفته کدی خطا گلندام، چو در بسرت نمازی شم، آلفته کدی خطا گلندام، چو در بسرت نمازی شم، گلندام کلسیان آمد بریزد، گلی مهتاب از ریو آمد بریزد، همیشه از خدا دارم تولا، شرابی عشق در کامت بریزد، همیشه از خدا دارم تولا، شرابی عشق در کامت بریزد. تشکر میگویم به شما میندار نسیم جان، تشکر میگویم و امیدوارم که شما به هدف میرسید و این هنری که در ضمیر شما است، این هنری که خدا به شما داده است، مطمئنم این هنر را خوار نمیکنید و این هنر شناسنامه ایجادی شما می شود. اینجا دوستان عزیز خداحافظی میکنیم با نسیم جان، برایش موفقیت تمنا میکنیم. نسبت به صدای نسیم جان اندیشه هایتان رو در این پایین بنویسید، من یک دانه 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 نوشته های شما رو میخوانم. خیر عزیزانم، سلامت باشید. سلامت باشید. این چی کلمه است؟ از کدام زبان آمده است؟ اینجا چی معنی دارد؟ با همه سوال ها از واژه جو نقطه جی جواب پیدا کنید.